درود همدیاران عزیز. ازبکستان صاحب استقلال از مسکن‌های سیر ملت بوده. اینجا نمایندگان زیاده از 130 ملت و خلقیت دوستانه و اهلانه عمر بسر برده بهر پیشروی این وطنی بابایی خود سهم گذاری میکنند. از این رو به طفل سیاست عاقلانه و عادلانه حکومت بهر رشد زبان، فرهنگ، معنویت و معرفت این خلق و ملت ها نیز شرایط فراهم آورده شده است. این است که امروزها در ازبکستان در قطار مطبوعات دیگر ملت ها مطبوعات تاجیکی نیز موقع مرام خاصه را صاحب می گردد. با زبان تاجیکی چاپ گردیدن روزنامه جمهوروی آواز تاجیک و روزنامه های ولایتی و ناحیوی زیاد دلیل این معنی هاست. خرسندی بخش آن است که سال گذشته صف این نشریه ها باز به 1 عدد افزود. انیق‌ترش ماه مارس سال 2022 شماری اولین مجله دردانه شرق از چاپ برآمد. در ازبکستان نو امروز با تمامی مردمی در ازبکستان زندگی کرده ایستاده شرایط‌های زندگی، شرایط‌های فرهنگی و مدنی آنها را برای بجا آوردن، بجا ماناندن امکانات‌ها فراهم آوردند و سال 2021 سال در ازبکستان بار نخست شعبه تاجیکی اتفاق نویسندگان در ولایت سمرقند تشکیل شد و وقتی که این شعبه تشکیل شد راهبری آن را به دوش من گذاشتند. با جماعت با ایجادکاران سمرقند ما مصلحت نموده و قرار آمدیم که باید در همین دوره یک کاری کنیم که این عملی باشد، یعنی که ایجادکاران ما امروز چی درد دارند، ایجادکاران ما چی ایجاد کرده ایستادند، در کدام ساحه فعالیت میبرند، ما این را برای به مردم رساندن یک منبر را بسیار خواستیم و این منبر با نام دردانه شرق مجله روی کار آمد. خوشبختانه مردم ما اون را خیلی خوب پذیرفتند و امروز ما در یک دوره کوتاه توانستیم که این مجله را سرتاسر جمهوریتمان و بیرون از آن معرفی نماییم، به دست مردم رسانیم. مجله ادبی، علمی و فرهنگی دردانه شرق الحال یگانه مجله تاجیکی در ازبکستان بوده. در آژانسی اخبار و کمونیکاسیون عمومی نزد ادمنستراسی پرزیدنت جمهوری ازبکستان نامنویس شده در شهر تاشکند چاپ می شود. جماعه ایجادی مجله در خانه ایجادی طبع و نشر مهارت واقع در شهر سمرقند سرجم گردیده بهر باز هم بهتر گردیدن موادهای مجله صدقاً می‌کوشند. محمد خواجه بهبودی در سالهای 20 عصر گذشته که مجله آینه را برآورد یا چاپ کنند و تا امروز هرچند که بسیار کم چاپ شده باشد هم لیکن تا امروز ما همین مجله آینه را به زبان میگیریم و فخر میکنیم که مردم ما چندین سالها پیش همین فعلا آینه را صاحب شده بودند. البته تأسیس و به میان آمدن مجله ما خود از خود سر نزده است. خیلی مشکلی ها، مرکبی ها به سر آمد، چون که تا چاپ این را براه ماندیم، اعضایان حیاتی آنها را تشکیل کردیم و بسیار یک مانعی ها دچار آمدیم. خرسندی بخش است که با دستگیری مردم اهل فرهنگ سمرقند همین مجله به چاپ رسید. در هر سال 4 مرتبه یعنی فصل نامه گیمه میشه چاپ شده ایستاده است. در ناحیه‌های ارگود، ناحیه سمرقند خوانندگان این مجله خیلی بسیار نگفته نماند که در ولایت‌های قشقادر، سرخنده‌ر، تاشکند، بخارا، فرغانه نیز مشتریان بسیار داریم. آنها هم ما را از هر جهت دستگیری میکنند. مشتریان را برای بسیارتر کردن حرکت کرده ایستادیم. کی هاست که میخواستیم با مردم پنجکت همصحبت شویم و مجله رو معرفی کنیم. ما رو خیلی خوب قبول کردن و در آینده البته امید داریم که مجله البته رشد و کمال می‌یابد و برای رنگین و برای باز هم بهتر کردن صحیفه‌های روزنامه ما حرکت میکنیم و میخواهیم که همین مجله در مقیاس ازبکستان و حتی در مقیاس بیرون از ازبکستان معلوم شود، مشهور شود. مندرجه مجله دردانه شرق از یک چند قسم عبارت بوده. بخش‌های ادبیات تاجیکی ازبکستان در دوره استقلال،
ادبیات ممتاز فارسی تاجیکی، ادبیات عرفانی، ادبیات جدیدیه و ادبیات‌های نوین ممالک همزمان مانند ایران، افغانستان، تاجیکستان و غیر را در بر می‌گیرد. هر یک بخش مجله خیلی خواندنی باب بوده، خصوصیت‌های خاص را صاحب است. اگر در بخش پژوهش مقاله‌های تحقیقاتی عالمان را خوانیم، در صحیفه ادبیات جهان و ترجمه‌ها بهترین دردانه‌های ادبیات دیگر ملت‌ها را مطالعه کرده می‌توانیم. بخش‌های ایجادی جوانان و غنچه‌های ادب باشد، منبر آزادی جوانان و نورسانی صاحب استعداد است. مجله چخیلی که گفتیم اساساً معرفی ادبیان تاجیک ازبکستان مقصد اساسی ما هست. غیر از این رکن‌های زیادی داریم که آنها ادبیات امروز فارس تاجیک را به جهانیان معرفی می‌نمایند. ادبیات امروزی تاجیکستان، امروزی ایران، ادبیات امروزی افغانستان و امروزی ادبیات فارسی در هندوستان و پاکستان هم ما نماینده آنها را هم معرفی کرده ایستادیم و در همین برابر ما توانستیم که مخلصان خود را در همین جایها هم پیدا نماییم. امروزها مجله مذکور با تعدادی زیاده از 1500 عدد از حساب خود مؤسس نشر می شود. اما اگر از جانب حکومت و صاحب کاران صاحب معرفت و زنده دل کمی کمک و دستگیری مادی بهر رشد مجله روانه کرده شود، ممکن است باز عملهای خیر نیک را در این جاده به سامان رسانید، میگویند جماعی ایجادی دردانه شرق. ما از نام جماعی ادبی، علمی و فرهنگی مجله دردانه شرق تمام روزنامه‌نگاران، تمام کارمندان مطبوعات در این ساحه پرمشقت بگذار که همکسبان ما هم با موفقیت‌ها و کامیابی‌ها نائل گردند و در قطار این مطبوعات ما به جهانیان معرفی گردد و مطبوعات امروزه ازبکستان و کارمندان آن بگذار که واورو، بگذار که صاحب خرد، بگذار که آینده بین باشند و ما همه برای آینده جمعیت، برای آینده نسل انسان مسئول هستیم و در مطبوعات ما این را اثبات میکنیم. خدا خواهد در آینده مطبوعات ما رواج می‌یابد. ما در نوبت خود از فرصت مساعد استفاده نموده به کارمندان این مجله با نفوذ در جاده پرمشقت و با شرف کامیابی ها تمنا میکنیم. دو چشمت رنگ دریا و لبانت قرمزی، یا عسل یا قند یا شهداب یا دیگر چیزی، زلف زنجیر و خمی ابرو کمان ای دل ستان، میشه خنجر تیری چشمت وای وای قاتل بجان. با خنده مستانه کردی من دیوانه، با خنده مستانه کردی من دیوانه، یک دانه و یک دانه زلفی تو کنم شانه، یک دانه و یک دانه زلفی تو کنم شانه. با خنده مستانه کردی من دیوانه، با خنده مستانه کردی من دیوانه، یک دانه و یک دانه زلفی تو کنم شانه، یک دانه و یک دانه زلفی تو کنم شانه. شیر کلچه بکی میپزی ای یار، این کلچه عجب نگزی ای یار، شیر کلچه بکی میپزی ای یار، این کلچه عجب نگزی ای یار. شب باده شده تازه به تازه سویی که
بگو میوزی ای یار شکراده شده تازه به تازه سویی که بگو میوزی ای یار نکن نازی بسیاره یک خنده بزن سوی دل داره ای ناز نکن نازی بسیاره یک خنده بزن سوی دل داره ای ناز نکن نازی بسیاره یک خنده بزن سوی دل داره ای ناز نکن نازی بسیاره یک خنده بزن سوی دل داره پنهان شده میگریزی تا چند دزدیده تو را برم سمرقند ای ناز نکن نازی بسیاره یک خنده بزن سوی دل داره گنجش که کشیشته در سری بام میفتی به یک بارگی در دام ای ناز نکن نازی بسیاره یک خنده بزن سوی دل داره در سایه حکی دیوار من منتظر دیار در سایه حکی دیوار من منتظر دیار در خمخمی راهی سای دستک تگیرم میوای در خمخمی راهی سای دستک تگیرم میوای تا صبح صفا بیدار من منتظرت ای یار در سایه حکی دیوار من منتظرت دیار از هجر رخ بیمار من منتظرت یار در سایه حکی دیوار من منتظرت دیار در دیر علمی بسیار من منتظرت ای یار در سایه حکی دیوار من منتظرت دیار تا روز به چشم چار من منتظرت ای یار در سایه حکی دیوار من منتظرت یار در سایه حکی دیوار من منتظرت یار در سایه حکی دیوار من منتظرت یار تسنا دلدار تسنا ای یار تسنا دلدار تسنا یک بار نمیگم صد بار تسنا یک بار نمیگم صد بار تسنا ای یار تسنا دلدار تسنا ای یار تسنا دلدار تسنا یک بار نمیگم صد بار تسنا یک بار نمیگم صد بار تسنا به دامان شما دیده حیران شما خانه پزمان شما جانی من جان شما گل به دامان شما دیده حیران شما خانه پزمان شما جانی من جان شما ای یار تسنا دلدار تسنا ای یار تسنا دلدار تسنا یک بار نمیگم صد بار تسنا یک بار نمیگم صد بار تسنا یلا یلا یارم من دوست تو را دارم دهان گونچه ایلاله تو چشمانش بیاله تو ابرونی شکشتم و دورکاش بگردم یلا یلا یارم یلا یلا یارم یلا یلا یارم یلا یلا یارم امروزها هنگام حرف زدن آیدی آزادی بیان و فعالیت وسایل اخباری عاموی باید گفت که واقعیت زندگی نشان می‌دهد که این ساحه جزئی جدا نشوندی دموکراسی است. به عباره دیگر گوییم آزادی سخن این کفالت دموکراسی می باشد. خوش آزادی سخن گفته چرا می فهمیم که می تواند ژورنالیستی کامل شود؟ جواب این دو سوال در گزارش اولین مخبرمان. در سالهای 2016 2023 شماری واسطه های اخباری عاموی به قید گرفته شده در ازبکستان 41% افزایش یافته است. از سال 2016 در کشور ما 1514 وسایط اخباری عامه به قید گرفته شده باشد تا سال 2023 این رقم
به 2140 عدد رسید. از جمله تعداد مجله های ثبت نام شده 2 برابر و نشریه های اینترنتی 88% افزایش یافته است. در ناحیه سوخ 1 گازیته، 1 تلویزیون و 1 نشر اینترنتی فعالیت می‌برد. در دوام سالهای اخیر ساعت برنامه‌های تلویزیونی سوخ زیاد شده. امروز برنامه‌های این شبکه تلویزیونی که در ازبکستان یگانه شبکه تاجیکی دولتی به شمار می‌رود، در تمام ولایت‌های وادی و حتی در بعض شهر و ناحیه‌های جمهوری‌های تاجیکستان و قرغیزستان نیز پخش می‌گردد. از بس که هدف ما دیگر است، به نقل معلومات‌های استاتستیکی عاید واسطه اخباری عاموی اکتفا کرده درباره آزادی سخن می‌کنیم. ضمن اندیشه درباره آزادی بیان باید به دوره نظر کرد که سیاست اخباری و شفافیت در کشور سر به بالا کشیده است. در دوام 6 سال اخیر واقعاً هم در این سمت کارهای نظررس انجام داده شدند. در تبدیل دادن واسطه های اخباری عاموی به حاکمیت چهارم قدم های استوار گذاشته شد. اما نظر به اندیشه کارشناسان آزادی سخن آن نیست که هر کی هر چی میتواند بگوید. خوش آزادی سخن گفته چرا میفهمیم؟ آزادی سخن این چی است؟ اصلا همه گونه آزادی این احترام قانون و رعایه قانون است. البته در مردم ما میگن زبان یک لحم گوشت است. نه آنکه هر چیزی که دل ما کشد میگوییم، بلکه آن چیزی را باید ما بگوییم، آن چیزی را باید به معرض تماشا گذاریم، آن چیزی را باید در صفحه های روزنامه و مجله ها، در اکران های تلویزیون و امواج رادیو باید گذاریم که برای انسان منفعت داشته باشد. اگر هر یک اخبار، هر یک خبر، هر یک سخن که به منفعت انسان نیست، من فکر میکنم اینجا نه آزادی سخن بلکه سوء استفاده از سخن است. چون که یک سخن میتواند آدم را زنده کند، یک سخن میتواند به آدم بال و پر بخشد، یک سخن میتواند 2 نفر با همدیگر دشمن را به دوست تبدیل دهد و یک سخن میتواند آبادی را ویران کند، باور را شکند. یک سخن میتواند 2 دوست و برادر را از همدیگر جدا کند. مسئولیت ژورنالیست، مسئولیت آنهایی که امروز و خواه خصوصی باشد خواه دولتی، حق و حقوق برآمد کردن گفتن داده شده است. در برابر این حق و حقوق مسئولیت می‌ایستد. باز تکرار میکنم، این همان مسئولیتی که سخن ما باید سازنده باشد، نه سوزنده. آره، ژورنالیست باید خالص باشد و هر یک سخن او پیش از همه به منفعت خلق و وطن نگرانیده شود. از همه مهمش آن است که ژورنالیست باید هنگام آماده ساختن گزارش یا گذرانیدن پرسش ژورنالیستی پیش از همه فکر 2 جانب را آموزد و خلاصه آن را به مردم حواله کند. در اینجا با سوال به وجود می آید: برای ژورنالیست موفق شدن چی باید کرد؟ برای ژورنالیست شدن شرط اول زبان آموختن. اگر شما با زبان ازبکی میگوید باید مکمل دانید زبان. با زبان تاجیکی یا با زبان روسی، با زبان انگلیسی. من امروز همون اون نوگانی های ساز برای ژورنالیست های امروز آموختن زبان های خارجی و با ارینا و صحنه دنیا برآمدن. اولین شرط آموختن زبان، زبان مادری، زبان مطبوعات. دومین شرط مطالعه. ژورنالیست این هم عالم است، هم مهندس است، این هم سیاستمدار است، هم صنعتکار است، هم سخنور است. برای این خیل شخصیت، یعنی ژورنالیست عموما ممکن نیست که
حرف به تأمل، حرف ناسنجیده، فکت ناسنجیده را گوید و در پشت پناه آن که گویا آزادی سخن است. باز میگم آزادی انسان از آزادی انسان سر می شود. مثلا من تا آن درجه آزاد هستم که به آزادی و حقوق و دخل ناپذیری شما دخالت نکنم. اگر که دخالت کردم این الکه آزادی نیست، این الکه تجاوز است، این الکه اگریسی است. سخن هم همین است. در حقیقت کتاب خزینی به انتهاست و انسان را مطالعه آن البته در حیات کامیاب می سازد. ژورنالیستی که بسیار کتاب خوانده است و جستجو کرده است البته قله های بلند این ساحه را فتح می کند. با یک سخن گوییم بدون مطالعه کتاب ژورنالیست هم نمی تواند موفق شود. کتاب کلید علم و دانش است. خدا حافظ. بادام بخارا بانه می نگه می کش مارا، هبانه می نگه می کش مارا. بادام گل بادام بخارا بانه می نگه می کش مارا، هبانه می نگه می کش مارا. شوم با باغ دلا نکنم سبت گلت پس دروازه الله نشوه عشق تو آوازه پیشیت نشینم طلبیدا نکنم سبت گلت پس دروازه الله نشوه عشق تو آوازه یک روز تو را عاشق دیوانه کنم سبت گلت پس دروازه الله نشوه عشق تو آوازه. هی بادام گل بادام بخارا بانه می نگه می کش مارا، هی بانه می نگه می کش مارا. بادام گل بادام بخارا بانه می نگه می کش مارا، هی بانه می نگه می کش مارا. محتاب شوم نور با پایت ریزم سبت گلت پس دروازه الله نشوه عشق تو آوازه. از بام و درت گل بشوم گل بیزم سبت گلت پس دروازه الله نشوه عشق تو آوازه. به همراه تو از خانه شب بگریزم سبت گلت پس دروازه